سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و روز خوب و خوشی داشته باشید. امروز میخوام درباره ویتامین ها و مواد معدنی صحبت بکنم که نیاز اساسی بدن ما هستش و همه در موردش کم و بیش اطلاع داریم، ولی من میخوام این بحث رو بیشتر باز کنم، درباره انواع ویتامین ها و انواع مواد معدنی صحبت کنم، ویتامین ها و مواد معدنی ضروری و غیر ضروری صحبت بکنم، درباره موارد مصرف اینها و تفاوت میان ویتامین ها و مواد معدنی خانم ها و آقایان بیشتر صحبت بکنم که چه تفاوتی با هم داره و در آخر درباره عوارض مصرف بی‌رویه اینها. پس تو این برنامه با من همراه باشید تا اطلاعات بیشتری رو با هم به دست بیاریم. ما میتونیم این ویتامین ها و مواد معدنی رو از طریق رژیم غذایی سالم به دست بیاریم، ولی با پیشرفت تکنولوژی و صنعتی تر شدن زندگی ها کمبود این ویتامین ها و مواد معدنی در بدن ما انسان ها مشهوده. ما اگر بخوایم مقایسه کنیم با زمانهای گذشته، در زمانهای گذشته نه چندان دور، زمان پدر بزرگای ما، مواد غذایی که مصرف می‌کردن مواد غذایی ارگانیک بود، مواد غذایی بود که عاری از مواد شیمیایی و سموم بود، گوشت‌ها، سبزیجات، غذاهای سالمی بود که می‌خوردن. آبی که می‌نوشیدن از آب چشمه‌ها و آب رودخانه‌ها بود که مملو از پتاسیم، سدیم و منیزیم بود که این مواد از اون طریق به بدنشون می‌رسید و فعالیت جسمی زیادی داشتن که باعث جذب بهتر این ویتامین ها و مواد به بدنشون میشد و عملاً کمبودی از ویتامین ها و مواد معدنی تو بدنشون دیده نمیشد. ولی در مقایسه با الان که مواد غذایی غیر ارگانیک هستن و پر از مواد شیمیایی و سموم هستن، چه گوشت ها چه گیاهان، آبی که می نوشیم آب معدنی فیلتر شده است، دیگه اون آب چشمه و رودخانه که مملو از پتاسیم و سدیم و منیزیم بود دیگه نیست و فعالیت جسمی خیلی کمی داریم که باعث کمبود این ویتامین ها و مواد معدنی در بدن ما شده. خب حالا میریم سراغ ویتامین ها و مینرال ها یا همون مواد معدنی. ویتامین ها ترکیبات عالی هستند که از نباتات و گیاهان گرفته میشن و مینرال ها یا همون مواد معدنی ترکیبات غیر عالی هستند که از زمین گرفته میشن. ویتامین های مورد نیاز بدن ما حدوداً 13 نوع هستند، شامل ویتامین های A، C، D، E، K و خانواده گروه B شامل B1، B2، B3، B5، B6، B7، B9 و B12 هستند که میزان مصرفشون بر حسب سن، جنسیت و نیاز بدن فرق میکنه. ویتامین ها دو گروه هستند، یک گروه محلول در آب هستند و یک گروه محلول در چربی هستند. از این 13 تا ویتامینی که مورد نیاز بدن ما انسان هاست نام بردم. ویتامین C و خانواده گروه B ویتامین های محلول در آب هستند، یعنی اینکه اینها رو وقتی که با آب میخوریم اینها در آب حل میشن و به سرعت جذب بدن میشن، ولی به همون سرعت هم از طریق ادرار و عرق از بدن دفع میشن، یعنی قدرت جذب زیادی توی بدن ندارن. به خاطر همین نیازه که ما هر روز ویتامین C و ویتامین B به بدنمون برسونیم. گروه دوم ویتامین های محلول در چربی هستند که شامل ویتامین های A، D، E و K هستند. این ویتامین ها به خاطر اینکه محلول در چربی هستن توی چربی های بدن ذخیره میشن و به مدت طولانی تری تو بدن میمونن و بدن به مرور از اینها استفاده میکنه. لذا اینها باید در بین وعده غذایی یا بلافاصله بعد از غذا خورده بشن، به خاطر اینکه وقتی در بین وعده غذایی خورده میشن تا 50% میزان جذب بالاتری تو بدن دارن در مقایسه با زمانی که با آب خورده میشن، چون وقتی با آب خورده میشن اینها از بدن دفع میشن، این جذب زیادی تو بدن نمیشن. ویتامین های مثل ویتامین D من شنیدم از طریق دوستانمون که تو کشورهای اسکاندیناوی ویتامین D رو دولت به صورت رایگان در اختیار مردم قرار میده که سر سفره هاشون همراه با غذا بخورن، به خاطر اینکه خب اونجا ویتامین D کمتری دریافت میکنن و حتی جاهای دیگه هم که آفتاب هستش با گذاشتن کلاه و زدن کرم ضد آفتاب و اینها خب عملا ویتامین دی کمتری ما دریافت میکنیم
پس نیاز هست که همه ما مکمل های ویتامین دی رو استفاده بکنیم و همینطور ویتامین های دیگه، ولی حتما باید با تجویز پزشک باشه. یعنی هیچ وقت سر خود هیچ کدوم از این ویتامین ها رو خودمون استفاده نکنیم. من خودم توی چین یک بار که تست خون دادم، خب پزشک با تست خون متوجه میشه، تست خون دادم ویتامین دی خیلی کم از حد استاندارد پایین تر بود و پزشک برای من 14 تا ویتامین دی تزریقی تجویز کرد که یک روز در میان بزنم. حدود 1 ماه 28 روز طول کشید و گفتش که دیگه تا 1 سال نیاز نیست که هیچ قرص ویتامین دی بخوری، همین 14 تا 1 سال ویتامین دی بدنت رو تامین میکنه. یعنی پزشک خیلی خوب میتونه تشخیص بده که الان مثلا مکمل ویتامین دی به شما بده یا ویتامین دی تزریقی بده یا کدوم دوز بالاتری بده، دوز کمتری بده. پس حتما با تجویز پزشک مصرف بکنید. ما با خوردن مواد غذایی میتونیم ویتامین ها و مواد معدنی بدنمون رو تامین کنیم. مثلا با خوردن اسفناج و عدس میتونیم آهن مورد نیاز بدنمون رو تامین کنیم. با خوردن برنج سبوسدار میتونیم ویتامین های خانواده ب رو برای بدنمون تامین کنیم. با خوردن میوه ها، مرکبات، گوجه فرنگی و فلفل قرمز ویتامین C برای بدنمون تامین کنیم و همینطور میتونیم با خوردن ماهی های چرب و جگر گاو ویتامین D مورد نیاز بدنمون رو تامین بکنیم. خب میرسیم به مواد معدنی یا مینرال ها. مواد معدنی دو گروه هستن. یه سری مواد معدنی مایکرو هستن که بدن به اونها نیاز داره و باید اونها برای بدن تامین بشن که اینجا لیستشو براتون نوشتم. و گروه دوم مواد معدنی کمیاب هستن که بدن به اونها نیاز کمتری داره و در صورت لزوم باید خورده بشن و استفاده بشن که اونها رو هم اینجا براتون لیستشو نوشتم. حالا مینرال ها یا مواد معدنی چه فوایدی برای بدن ما دارن؟ اینها در استخوان‌سازی، در ساخت هورمون‌های بدن، تنظیم ضربان قلب، تنظیم سیستم گردش خون و انتقال پیام‌های عصبی در بدن تأثیر خیلی زیادی دارن. به همین دلیل مهمه که ما از مواد معدنی هم در کنار ویتامین‌ها استفاده کنیم. از مواد معدنی بسیار لازم برای بدن ما یکی سدیم هست و یکی پتاسیم که سدیم توی نمک طعام هست که در پخت غذاهامون ازش استفاده میکنیم. پتاسیم هم در سبزیجات تازه هست که این دوتا کار انتقال پیام‌های عصبی در بدن رو انجام میدن. یعنی به وجودشون خیلی ضروریه برای کارکرد بهتر انتقال پیام‌های عصبی به مغز که کار مدیریت و فرماندهی بدن رو انجام میده. یعنی وقتی که ما دستمون به یه ظرف داغ میخوره یا به یه آتیش میخوره، اون انتقال پیام عصبی از دست ما به مغز و بعد مغز دستور پیام‌های عصبی حرکتی رو به دست منتقل میکنه و باعث میشه که ما خیلی سریع دستمون رو از اون وسیله داغ کنار بکشیم. این انتقال پیام‌های عصبی در بدن ما به وسیله سدیم و پتاسیم انجام میشه و به خاطر همین ضروریه برای بدن ما. اگر شما هم جزو کسانی هستید که از رژیم فاستینگ استفاده میکنید و روزی 1 تا 2 وعده غذا میخورید، حتما باید سدیم، پتاسیم و منیزیم رو به بدنتون برسونید، چون اینها نیازهای ضروری هستن. به خاطر اینکه غذای کمتری میخورید، اینها حتما باید در کنار غذا استفاده بشه. چون کمبود سدیم که همون نمک طعام از طریق نمک طعام به بدن ما میرسه، کمبودش باعث بیحالی، بی انرژی بودن، خستگی و سرگیجه و سردرد میشه. پس میتونید در طول روز اگر احساس سرگیجه، سردرد، بیحالی و بی انرژی بودن کردید، یه مقدار نمک توی آب بپاشید، یا بعضیا توی کافیشون نمک میپاشن میخورن، یا اگر اینو دوست ندارید میتونید چند تا دونه خیارشور بخورید. این باعث میشه که از بیحالی و بی انرژی بودن و خستگی در بیایید. و این دقیقاً برعکس اون باوریه که همه دارن که میگن وقتی که بیحال و بی انرژی میشی میگن قندت افتاده، در حالی که سدیم بدنتون افتاده و شما باید با همین روش هایی که من گفتم سدیم بدنتون رو تامین کنید. حالا بپردازیم به نیازهای ویتامین ها و مواد معدنی خانم ها و آقایان.
ویتامین هایی که خانم ها باید مصرف بکنن و براشون ضروریه ویتامین های خانواده گروه B، C، D و E هستش. مواد معدنی که خانم ها نیاز دارن شامل آهن، پتاسیم، منیزیم، سلنیوم، روی و کلسیم هستش. ویتامین های مورد نیاز آقایان خانواده گروه B، A، C و K هستش. مواد معدنی که آقایون باید استفاده کنن پتاسیم، منیزیم، سلنیوم، روی و کروم هستش. البته همونطور که گفتم ویتامین ها رو به صورت جدا جدا استفاده نکنید، چون اون حتما باید با تجویز پزشک باشه که دوز کدوم بالاتر باشه، دوز کدوم کمتر باشه. ولی میتونید از مالتی ویتامین استفاده کنید و اگر میخواید از مالتی ویتامین استفاده کنید از این مالتی ویتامین هایی که به صورت همگانی یعنی هم آقایون هم خانم ها میتونن استفاده کنن نخرید، اونها تأثیر چندانی نداره. ولی خود من از این مالتی ویتامین هایی استفاده میکنم که روش نوشته مخصوص خانم ها. اگر از این مالتی ویتامین ها که مخصوص خانم ها و مخصوص آقایون هستش استفاده بکنید تأثیر بیشتری برای بدن شما داره، به خاطر اینکه اونها با هورمون های بدن خانم ها و آقایان تنظیم شده دوز اون ویتامین ها و به خاطر همون خیلی کاربرد بیشتری تو بدن داره. اینو دقت بکنید که زیاده روی کردن در خوردن ویتامین ها و مواد معدنی میتونه صدمات شدیدی رو به بدن بزنه که شاید بعضی وقت جبران ناپذیرم باشه. مثلا خوردن کلسیم و آهن باعث رسوب اون در بدن میشه، باعث رسوب در مفاصل میشه، باعث ایجاد درد زانو و درد مفاصل میشه، باعث ایجاد رسوب تو کلیه ها میشه که میشه سنگ کلیه، باعث ایجاد رسوب در کیسه صفرا میشه که میشه سنگ کیسه صفرا و باعث رسوب در عروق خونی میشه که باعث گرفتگی عروق میشه. حتما باید اینها با تجویز پزشک باشه. شما میتونید هر 3 ماه یا 6 ماه یک بار یه تست خون بدید و با تست خونتون مشخص میشه که کدومی که از این ویتامین ها باید مصرف بشه، کدومش بیشتر و کدومش کمتر. شما فقط میتونید از این مالتی ویتامینی که من توضیح دادم بگیرید و استفاده کنید برای نیاز روزانه‌تون. افراد بالای 50 سال حتما هر چند ماه یک بار تست تراکم استخوان بدن تا نیاز بدنشون به مصرف کلسیم رو بهتر متوجه بشن تا از پوکی استخوان جلوگیری بکنن. امیدوارم تونسته باشم اطلاعات جامع و مفیدی رو در اختیار شما گذاشته باشم. فقط باید به این باور برسیم که سلامتی، جسم سالم و ذهن سالم داشتن خیلی راحته، به شرطی که آگاهانه بخوریم، آگاهانه بنوشیم و آگاهانه زندگی کنیم. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار.